وقتی که پیشروی شید باز روسیه اومد گفت که شما چخیلی مسلمانه که الفبet چرا در تای پا میپرتید، شما باید زبانتون رو کرلی کنید. باز گشتن اینا کرلیش کردن، باز یک عصر دیگه جاهل ما. امروز ما یکون گپ میگیم، مردم معلمای دانشگاه ها میگن که چی شما چیزایی میگن که مولای پیش نگفتن. یا چما گفتم که چی شما زولوگ یارا گرفتین، آدم ای میمون شید، معلم درس داد، زن و گلکش نون داد، گفت که خیمو فهمیدیم ای میمون هستیم، ما را گرفتیم. گفتم دیدی که فرهنگ تاجیک دنیوی شواقی بود، دینی شواقی بود. وقتی دینی شواقی بود، مردم شیعه در درون مردم حنفی مذهبی تاجیکستان کار کردن، اومدن گفتن برادر اصول دین برادر 8 قسم است، نمیدونم ندانی خر در گل بیمانی، این اصول مذهب امام اعظم نیست، این اصول شیعه است که سوم امامت و چهارم نبوت. 12 امام داره، اول اومد باید امام بیاری بعد پیغمبران داره. 12 امام داره، میگه اینا از پیغمبران بزرگن. یا این که مثلا قصص الانبیا نوشته که زمین در کار گاو در کار ماهی حرکت میکنه، زمین میجنبه، نعوذ بالله. وقتی که دیدن فرهنگ دنیوی و دینی مردم ما به نهایت پست است، هر یک انسان اومد کسی را بودی مادر پدر دامته میگه یا ذوالفقار یا خوجای خضریان میگی در دعاش نام خدا نیست. آنچه که شیعه تعلیم داد و تا امروزه همین چیزی که در ملت ما امروز پریشانی آوردگی خود شیعه آوردن و اینا وظیفه داده است مایلا در اوجا در اینجا اینا بر سر مردم حنفی مذهبی تاجیک هزارها نوع مصیبت آورده است. در دنیا اینها فرزندان یهودن. عبدالله ابن سبا یهودی گفت که اسلام با دو طریقه میزنی، یا تقواش هم میگیری الله تعالی از اینا ناراض میشه، اینا هلاک میشن، یا اینکه خود چقدر خودش جنگ میدازی. عبدالله ابن سبا یهودی اولین خشت شیعه را باند، اون نعوذ بالله علی خدای، اون نعوذ بالله 12 امام پیغمبر رو در بالا، اون نعوذ بالله صفت الله یک شمیه که کم کم دروغ میگه، نعوذ بالله. 76 میلیون اهالی داره ایران، یک دختر به نام عایشه نداره. لیکن امروز چقدر دوستی حتیمه از فرهنگ ما استفاده کنیم. امروز یک